रुख पे लिखी है बचपन कहानी, बहते हैं आंसू जैसे दरिया पानी, लुक छुप खेल है यारो, मैं डर डर के खेला हूँ. مردم نمیپرسن دختر چرا خونه باباش اومده؟ چرا بچه هاشو نیاورده؟ از شوهرش خبری نیست؟ چرا طلاق گرفته؟ مردم برام مهم نیستن. بس کن شگفته. مردم با زبونشون اگه نیش نزنن حتما با نگاهشون میزنن. بذار بی سر و صدا کارا پیش بره، لازم نیست همه بفهمن. اما بابا آبجی که هنوز طلاق نگرفته. دخترم واسه یه مردم همینقدر کافیه که دختر اومده خونه باباش نشسته. حرفای اینا رو بیخیال شو، بهشون اهمیت نده. بیا حتما گرسنت شده، بشین. بشقاب میارم مادر دختر غذا بخوری. بیا غذا بکش. خب بهم بگو محل کارت چطور بود؟ خیلی خوب بود. تازه دوستتون شمیمم حواسش بهم بود. چند دقیقه رفتم پیش سرپرست تیمشون و بعدش هم منو استخدام کردن. که اینطور؟ پس مدیر رو ندیدی؟ باهاش ملاقات نکردی؟ نه فکر کنم امروز نیومده بود. از فردا وقتی سر کار برم حتما میبینمش. دخترم تمرکزتو بذار روی هدفت. اصلاً به این و اون اهمیت نده. مردم میسوزن، بذار بسوزن، مشکل خودشونه. تو حواست به کارت باشه و کارتو با دقت انجام بده. فهمیدی؟ اینجوری تو اصلاً کارگیرت نمیاد. همه بچه ها رو دوست دارم ولی تو محیط کار وجود بچه واقعا نامناسبه. ولی من نمیخوام که بچه ها رو تنها بذارم. اصلا دوست ندارم ریسک کنم. خب اونا رو ببر مرکز مراقبت از بچه ها بذار. ولی اینطوری که اونا تحت مراقبت آدمای غریبه هستن. اینطوری اذیت نمیشن؟ من خیلی از زنهای شاغل رو میشناسم که بچه هاشونو میبرن اونجا، بعد خودشون سر کار میرن و بعد تموم شدن کارشون میرن اونجا و بچه هاشونو میگیرن و میرن خونه. داداش وقتی دخترم بیمارستان بستری بود همسرم منو مقصر دونست که به خاطر من اون مریض شده. حالا اگه من اونو ببرم اونجا بذارم همسرم قطعا فکر میکنه که همه اشتباه تقصیر منه. اینجوری برات کار پیدا نمیشه، نه الان نه هیچ وقت دیگه. ولی بالاخره یه بنده خدا یه روز پیدا میشه که شرایط منو درک کنه و بعد اجازه میده بچه ها رو محل کار ببری؟ ها؟ اگه اینجوری میبود اول از همه مادرها اجازه داشتن بچه هاشون رو محل کارشون ببرن. برای اینجوری که نمیشه پسر. اما باید اینطوری بشه. من میخوام به همه دنیا ثابت کنم و حتی میخوام به سارا ثابت کنم که من همه کارهایی که یه زن انجام میده رو میتونم انجام بدم، همشو با هم. بچه هم به دنیا میاری؟ داداش رابه چت شده آخه؟ بهتره تو بهم بگی چت شده. من باز میکنم. مراقب باش پسرم. خاله افروز شمایی؟ چطوری گلزار؟ خوبم خدا رو شکر. اینا رو برای من آوردی؟ آره عزیزم برای تو آوردم. بابا ببینین خاله افروز برام بادکنک آورده. آره تو هم که خیلی دوست داری. آره دوستش دارم ولی زود میترکه. حالا برو تو اتاقت عزیزم. باشه. افروز لطفا هر روز نیا اینجا. اگه مامانت بفهمه دیگه نمیذاره از خونه پاتو بذاری بیرون. اون اصلا برام مهم نیست. شما چی کار میکنین؟ جورابا رو دارین میدوزین؟ چرا جدید نمیخرین؟ نیازی به جدید ندارم. با همین قدیمی هم کارم پیش میره. کاش
شما آبجی سارا هم کارتون اینجوری پیش میرفت. خاله افروز زود بیاین، یه بادکنکم رفت هوا. باشه گلزار اومدم. محکم بگیر، اینجوری که همشون میرن هوا. مامان بادکنکم کجاست؟ گلزار تو هم واسه اذیت کردنم وقت پیدا کردی. برو داخل ببین دیگه. سارا چی شده؟ سارا این چیه؟ من یه لنگه جورابا چیکار کنم؟ لنگه دومش کو؟ این یکی نیست بلکه دوتاه. همونطور که 2 تا پا وجود داره 2 لنگم جوراب هست. تو باز یه جواب مزخرف بهم دادی. خب نمیدونی بگو نمیدونم دیگه. خب چی کار کنم بلال؟ برو ببین حتما این دور و براست. همه جا رو دیدم دختر. من هر روز همه چی رو مرتب میکنم ولی فرداش بیدار میشم میبینم هیچ کدوم از وسایلام نیستن. بلال جورابت همونجاست. چشماتو درست باز کنه ببین. اینقدر مغز منو نخور. تو زندگی با تو انقدر چشامو باز نگه داشتم که دیگه هیچ جا رو نمیتونم ببینم سارا. هر روز چرت و پرت تو خونه میبینم و همه وسایلای من گم میشه. میفهمی؟ مامان ببین بادکنکم رو پیدا کردم. گلزار تو هم که زندگی رو واسم سخت کردی. برو ببینم. چرا همیشه بچه رو دعوا میکنی دختر؟ تو مشکلت چیه هان؟ مشکلت چیه؟ بچه منم هست. تو چه مشکلی داری؟ هیچ مشکلی ندارم. فقط کارمو انجام بده لطفاً. ببین یقه این پیرهنم کثیف شده. لطفاً برو یکی از لباسای منو اتو بزن و بیار. برای کار خیلی دیرم شده. آهان یعنی همه کاراتو من باید انجام بدم؟ نه خیر. همه این کارا رو من انجام میدم. ظرفا رو من میشورم، غذا رو من میپزم، جمع و جور رو همه کارا رو من انجام میدم. آشغالا رو من میذارم دم در. کارای بچه رو من دارم انجام میدم. همه کارا رو من انجام میدم. به به آفرین. خب انجام بده. اگه این کارا رو انجام بدی ازت چیزی کم نمیشه. من مراقب 2 تا بچه‌ام. همه چیو جمع میکنم، غذا میپزم، صبحونه درست میکنم، همه جا رو تمیز میکنم، حتی لباساتم میشورم. حالا باید حواسم به جورابای کثیف تو هم باشه. هی سارا به جورابای من نگو کثیف. حواستو جمع کن. مگه من خدمتکارتم که منت میذاری؟ از دست تو غذام سوخت. اون بادکنکو بیا رو سر من بتر کن. پسرم تو هم وقت گیر آوردی. همه یه غذام سوخت. گلزار افروز شما 2 تا حتما گرسنتون شده. واسهتون نودل درست میکنم. این خیلی خوشمزه است. بالاخره غذا درست کردن رو یاد گرفتین. مگه غذا درست کردن کار سختی بود؟ یه نودل دیگه بازش کردم، انداختم تو آبجوش، خودش درست شد. راستی داداش بلال بیرونم برین یکم تفریح کنین. مرد که همش نباید تو خونه باشه. بیرونم میریم مگه نه گلزار؟ آره من وقتی حوصلم سر میره بابا انقدر منو بیرون میگردونه که خسته میشم. دستاتون چطوری زخمی شده؟ خیلی مهم نیست. بابا با دستاش لباسا رو میشوره. ماشین لباسشویی خرابه. رنگی که دوست دارم نارنجیه. پس این لباس نارنجی رو بگیریم. منم لباس مورد علاقه شما رو میپوشم.
راستی امروز گلزار میپرسید که مامانش اصلا به یادش هست یا نه؟ باز رفته بود اونجا؟ شما نگران نباشین. من بهش گفتم که مامانش خیلی هم به یادشه. هیچکی یادش نمیکنه. اصلا چرا یادش کنن؟ از مادری کردن چی گیرش اومده؟ همه ی عمرش زحمت کشید و بزرگشون کرد، ولی توی یه لحظه اونا براش غریبه شدن. با دیدن زخمایی که رو دست داداش بلال بود خیلی ناراحت شدم. لباسا رو خودش با دستاش میشوره. شنیدم حتی وقتی دنبال کار میره بچه ها رو همراه خودش میبره. خواهر عزیزم، تو لازم نیست انقدر همدردی کنی. فقط داداش بلال نیست، همه مردای دیگه هم همینجوری خودشون کاراشونو میکنن. اگه داداش بلال خوب بود اینجوری آواره و سرگردون نمیشد. آره آبجی، حرفاتون کاملا درسته. اون مردایی که زناشون موقع مشکلات ولشون میکنن و راحتی و انتخاب میکنن باید هم همچین کاری در حقشون بشه. فکر کنم زبونت حتما باید قطع بشه. خیلی حرف میزنی. و اگه از امروز به بعد دیدن بچه ها یا دیدن باباشون رفتی، گردنتو قطع میکنم. فکر کردی گردنشو بزنی خودت زنده میمونی؟ آره، تو چی کار میکنی؟ چی کار میکنی؟ چی کار میتونی بکنی؟ اصلا تا به امروز چی کار کردی؟ فقط بچه هامو از راه به در کردی. نگران نباشین. میره تو آشپزخونه یه شیکم سیر غذا میخوره. من یه عمر میشناسمش، همش فیلم بازی میکنه. راستی امروز گلزار میپرسید که مامانش اصلا به یادش هست یا نه؟ گلزار حاضر شدی؟ دیر شده. بابا من که خیلی وقت حاضر شدم. حاضر شدی؟ ولی تو همیشه آروم آروم راه میری، برای همین گفتم کلی طول میکشه. بیا بریم پسرم. من وقتی بزرگ شم پاهامم بزرگ میشن، اون وقت تون راه میرم. میدونم گلزار، تو واسه هر حرفی یه جوابی داری. به به، 3 روز مهلت خواستی، 5 روز کجا غیبت زده بود؟ داداش فقط 3-4 روز دیگه بهم فرصت بدی. تو با من داری شوخی میکنی پسر؟ 24 ساعت پرستار بچه ها شدی و کارهای خونه رو انجام میدی. خب از کجا میخوای پول در بیاری؟ من شنیده بودم مردا زن رو ول میکنن، ولی زنت ولت کرده و بچه رو گذاشته تو بغلت. داداش بشیر لطفاً وارد مسائل شخصیم نشین، من نمیتونم تحمل کنم. ولی پسر من دارم تو رو تحمل میکنم. اجارم کجاست؟ ولی تو فکر کردی که من باهات شوخی میکنم و دوباره ازم مهلت میخوای؟ واقعا خیلی آدم استریشی هستی. واسه تو یه راه مونده. حالیت شد؟ گلزار خواهرتو بگه عزیزم. چی کار میخوای بکنی؟ تو چی کار میکنی؟ معذرت میخوام، امروز روز اولم بود و من دیر کردم. قول میدم تکرار نشه. اشکالی نداره، ولی از این به بعد حواست باشه. مدیر ما آدم خوبیه، اما تو مسائل کاری خیلی جدیه. از صبح تا حالا سراغتو گرفته. حالا برو خودتو بهش معرفی کن، بعدش بیا با هم حرف میزنیم. یالا زود باش. باشه. میتونم بیام داخل؟
بگیم ببینم شما امروز وقت ملاقات داشتین؟ بله. شما؟ مثل اینکه متوجه نمیشی. وسایلتو جمع میکنم، اون وقت میندازمت بیرون. وسایل خونه منو به هم نریز داداش بشیر. وقتی وسایلتو جمع کنم و بندازمت تو کوچه و خیابون جلوی همسایه ها، میفهمی باید اجاره رو بدی. دارم بهت میگم اجاره رو میدم، فقط بهم چند روزی وقت بده مرتی که عوضی. من اجاره تو رو نمیخوام، میخوام که از خونم بری. فهمیدی؟ ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. بیا اینجا. بابا نه. پولتو بهت پس میدم مرتی که عوضی. فهمیدی؟ بلال، تو کار خوبی نکردی. یعنی تو با من کار درستی کردی؟ من که هنوز باهات کاری نکردم. یالا از اینجا گم شو بیرون مرتی که چند روز دیگه پولتو بهت برمیگردونم. گم شو بیرون، زود باش. برو بیرون، زود باش، برو بیرون. بابا چیزیتون شد؟ نه پسرم هیچی نیست، بریم. من که رسیدا رو خودم براتون فرستادم، حتی کپی اونا رو هم بهتون دادم. اشتباه از شماست، تاوان شما باید بدیم. باشه درسته. سارا دوباره برگشتی؟ بله مامان. چرا؟ تاکسی گیرت نیومد؟ گیرم اومد. چیه دخترم؟ نکنه اونا از کار جوابت کردن؟ مامان من نمیتونم اونجا کار کنم. آخه چرا دخترم؟ نمیتونم دلیلشو بگم. ولی باید دلیلشو به من بگی نه؟ ها؟ عزیزم من صبح زود به خاطر کار تو در خونه مردم رفتم و ازشون خواهش کردم. ها؟ من واسه کارت بهشون التماس کردم. بعد تو میخوای کار به این خوبی رو به راحتی از دست بدی؟ مامان این کار برای من مناسب نیست. چرا مناسب نیست؟ خب بگو. خب خانم اگه واسه سارا مناسب نیست لابد دلیلی داره. چرا میخوای زورش کنی؟ تو یکی ساکت شو. دختر جون دلیلشو بهم میگی یا میخوای به نگرانی هم اضافه کنی؟ مامان مدیر شرکت عابده. عابد دوست بلاله و اون شوهر قبلی رومیناست. بابا امروز واسه مصاحبه نرین، زخمی شدین. پسرم من زخم زیاد دارم. این یه زخم کوچیکه عزیزم. این صابخونه بود واسه همین زخمی که بهم زد برام مهم نیست. ولی وقتی یکی از خودت بهت زخم میزنه تحملش خیلی سخت میشه. وقتی هم عزیزات بهت زخم میزنن دردش خیلی بیشتره. پس امروز اصلا واسه مصاحبه نرین. مجبورم که برم. دیگه نمیخوام ریسک کنم عزیز دلم. اگه مشغول باشم زخمامو فراموش میکنم. اما اگه دنبال کار نگردم، کاری پیدا نکنم، زخمای بیشتری رو مجبورم تحمل کنم پسر عزیزم. و اینطوری خیلی بده، هم برای من هم برای تو. پاشو عزیزم. خب چه فرقی میکنه اون دوست بلال باشه یا نباشه؟
تو سرت به کار خودت باشه. مامان شما متوجه نمیشین. دخترم من همه چی رو میفهمم. واسه همین دارم میگم که فرار نکن، بلکه مقابلشون وایستا. خب این که داشت تو خونه مقابلش وای میستاد، به خودت نذاشتی دیگه. من حرف از مقابله کردن با دنیا میزنم، ولی این حتی حریف شوهرشم نمیشد. داشت خودشو نابود میکرد. نابود نمیکرد، بلکه واسه هدفش زندگی میکرد، کنار بچه ها و شوهرش. من جای دیگه کار پیدا میکنم. خب اگه اونجا هم آشنای بلالو دیدی چی کار میکنی؟ آخه این چطور ممکنه؟ چرا ممکن نباشه دخترم؟ دنیایی به این کوچیکی، از اون طرف فیسبوک لعنتی. آشنا و غریبه هم با هم دوستن. اونی رو که حتی درست نمیشناسی درجا باهاش دوست میشی. مامان من چطور بهتون بفهمونم؟ اون فقط دوست معمولی نیست، بلکه دوست صمیمی بلاله. ها؟ این چطور ممکنه؟ تو که گفته بودی روز طلاق باهاش آشنا شده بودین. تو این چند روز چطور دوست صمیمی شدن؟ وای مامان چتون شده؟ شما فراموش کردین منم دقیقاً با رومینا روز طلاقم آشنا شدم. ولی اون الان با من و شما دوست صمیمی شده. سارا دخترم، این عابد همونه که به دخترت خون داده؟ آره بابا. مگه چه لطفی کرده؟ واسه اون دوست جلادش لطف کرده، به دختر من که هیچ لطفی نداشته. حالا هنوزم میخواین من زیر دست اون آدم کار کنم؟ دخترم تو که اونجا تنها نیستی، خاله شمیمتم اونجاست. نمیذاره هیچ مشکلی برات پیش بیاد. من فردا دوباره بهش زنگ میزنم. مامان موضوع به وجود اومدن مشکل نیست. موضوع اینه که من قراره جلو چشم عابد باشم. اون احساسات، طرز رفتارم همه رو میبینه و همه چی رو میره به بلال میگه و من دیگه نمیخوام بلال هیچ کدوم از صفای منو ببینه. ترسو هستی و ترسو هم میمونی. کاملا به بابات رفتی. تو چای شکرم نریخته. امروز هم کار پیدا نکردی بابا؟ پسرم بالاخره پیدا میکنیم عزیزم. بابا اینطوری که ما همش خسته میشیم. نگران نباش عزیزم، من هیچ وقت خسته نمیشم. باشه پس حداقل بگین که چرا پیاده میریم. ما واسه این پیاده میریم چون برای سلامتیمون عالیه. ولی بابا ما خیلی وقته که داریم راه میریم. آره خب وقتی پیاده روی میکنی برای سلامتیت هم خیلی خوبه پسرم. نه خیر بابا، پاهم درد میکنه. پسرم چند دقیقه دیگه تحمل کن. نه خیر بابا، من دیگه نمیتونم دردشو تحمل کنم. این چه حرفیه؟ هنوز باید خیلی چیزا رو تحمل کنیم. تو دیگه بزرگ شدی عزیزم. بابا اتوبوسم که تا خونمون میره. ولی پسرم اتوبوس پول میخواد. حالا ببین ما سوار اتوبوس نمیشیم، پول هم نمیدیم، برای سلامتیمون هم عالیه. نظر تو چی عزیزم؟ بریم پسر خوب. آفرین بهت. بریم. من نمیتونم بهت بگم باید کار کنی یا نکنی. خودت باید تصمیم بگیری. تو که درکم میکنی چرا این کارو قبول نکردم. آره معلومه. وقتی جای اذیت میشی چطور میتونی احساس راحتی کنی؟ حرف منم همینه. چرا همین حرفو مامانم نمیفهمه؟ میخوای به جای تو من با خاله حرف بزنم؟ نه فعلا بهش نیازی نیست. اگه حس کردم نیازیه اون وقت بهت میگم که با مامانم حرف بزنی. تو اینو بهم بگو، این عابد چطور آدمیه؟ هی بابا اونو تازه فراموش کردم. چرا میخوای دوباره یادم بیاری؟ معذرت میخوام. نمیدونم چرا این چیزا رو میپرسم. اشکال نداره. اون که هیچ وقت شوهر خوبی برای من نبوده. واسه همین نمیتونم بگم که رئیس خوبی میتونه باشه یا نه. شنیدی؟ شاید مامان اومده. من بعداً با تماس میگیرم. باشه.
بگو ببینم خوشگله. ببینی وقتی آدم عاشق یکی میشه دیگه نمیپرسه که چقدر خوشگله. شاید اون از همه خوشگل‌تر باشه. این عشق عزیز دلم. آب نیست که هر وقت تشنت شد بگی یه لیوان آب بده. برای آب باید هزینه‌شو داد. به همون قیمتی که تشنه‌های کربلا پرداخت کردن. بله مامان. میخواستم بگم چرا تو این مایه عذاب تو همش جلوی چشمت میذاری؟ بندازشون تو آشغالا بره دیگه. مگه اینا به نه مامان. از بچه‌ام فقط همینا رو دارم. اگه اینا نباشن من تو این اتاق خفه میشم. باشه ولش کن. همین الان با شمیم حرف زدم. اون که میگه این رئیس نیست بلکه مدیره. شمیم با رئیس اصلی رابطه خوبی داره. اون گفت اگه این پسر اذیتت کرده بهش بگو اونم میره پیش رئیس شکایتشو میکنه. دخترم من فقط واسه این اصرار دارم که اینجا کار کنی چون اینجا شمیم هست. خیالم راحته. باشه مامان. من از فردا میرم سر کار. زنده باشی. داداشون هر جای کار کنه واسه من یکی مهم نیست. ولی واسه اون مهمه. همونطور بی سر و صدا اومد، همونطور دوباره هم برگشت. احساس کردم وقتی منو دید خیلی شوکه شد. آره میتونم حدس بزنم. ولی بعدش خود رئیس شخصا به هم زنگ زد. منم گفتم آقا من که اینجا با کسی دشمنی یا خصومت خاصی ندارم. خودش اومده و خودشم برگشته. بعدن فهمیدم که کارمندم شمیم خانم که زیر دستمه اون براش واسطه شده بود. تو راجبش چی فکر کردی؟ چیزی فکر نکردم، واسه همین گفتم از تو مشورت بخوام. اون زنی که به عنوان همسر زندگی رو واسط سخت کرده یه وقت به عنوان همکارم تو شرکت زندگی کاری منو به هم نریزه. آدما تو خونه یه اخلاقی دارن، تو محل کار یه اخلاق دیگه. آره درست میگی، ولی فقط یه ترسی توی ذهنم داشتم. تو میدونی من بعد طلاق دادن رومینا هیچ وقت با خودش یا دوستانش در ارتباطی نبودم. حالا این به عنوان دوست جدید رومینا وقتی جلوم ظاهر میشه اتفاقی نمیفته، فقط یکم اذیت میشم، ولی حواسم از کارم پرت میشه. میدونی ممکنه احساساتم دوباره برگرده. خب به هر حال من دارم شام میخورم، بعدم با تماس میگیرم. باشه؟ فعلا. خیلی خوب. بفرما. اینم چای شما، این یکی هم برای من. اینم کیک خوشمزمون. بابا کیک برای شامه؟ آره خب منظور چیه؟ ولی کیکو که واسه صبحونه میخورن. خب امشب به جای شام میخوریم. ولی بابا شما که کیکو واسه صبحونه هم نمیخورین. گلزار پسرم، تو واسه هر چیزی ایرادی میگیری یا؟ داشتم شوخی میکردم. بفرما. من برای تو امروز کباب گرفتم، یه کباب خوشمزه. دوستش داری عزیزم؟ آره غذای مورد علاقمه. پول که آوردی مگه نه؟ داداش شکر، تو که میدونی من بیکارم. تو از اینجا هیچ چیز نمیتونی ببری، بذارشون سر جاش. داداش شکر لطفاً اینطوری نکن، ما 3 ساله که با هم دوستیم آخه. این دوستی هم با تصفیه نکردن بدهی‌ها تموم شد برادر من. داداش شکر من به اینا احتیاج دارم، بدون اینا نمیتونم برای بچه‌ها غذا درست کنم. همین که گفتم از اینجا هیچ چیز نمیتونی ببری. باشه داداش شکر، شیر خشک بچه‌م تموم شده، حداقل بذار اینو ببرم. اول فکراتو میکردی بعد بچه به دنیا میآوردی. داداش شکر من بهتون التماس میکنم. بعدن من بیام پیش کی التماس کنم؟
اینا با پول خریده میشن. اگه من همه چیمو اینجوری به مردم قرض بدم که مغازه فاتش خونده است. داداش نکن، من اون روز به شما موتورمو ارزون تر فروختم، تو رو خدا بذاریم ببرم. ارزون نفروختی بلکه مجبور بودی. برو خداتو شکر کن که موتورتو خریدم و مشکلتو حل کردم. برو اول بدهی قبلی تو تصفیه کن بعد بیا. برو از اینجا. اگه پول داشتی مغازم بیا وگرنه پاتو نذاری. برو از اینجا. واسه خرید میان ولی پول تو جیبشون نیست. مسخره کردن. سارا خانم، کار شما اینجا منشی اداری بودنه. من پرونده های روز رو بهتون میدم. شما باید فرماشو درست کنین. علاوه بر اون باید حواستون به تمام تماسایی که واسه شکایت گرفته میشه باشه و همچنین روزانه باید جلسات منو هماهنگ کنین. وقتی ایمیل کاری براتون اومد به من اطلاع بدین. من وظایفتون رو بهتون ایمیل میکنم. باشه آقا. حالا میتونیم بریم. ممنونم آقا. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. نمیدونم چرا نمیتونم تحملش کنم. شاید واسه اینه که روز طلاقمون از بلال طرفداری میکرد. اما حالا به دخترم خون داده. اونو که مجبوری تحمل کنی، چون گروه خونی هر جفتتون یکیه. این حرف مزخرفیه. بیخیال شین. شما چی میگفتین؟ کدوم برگه تو اینا کم بود؟ همون پرونده اون روزی برگشو نذاشتی. واسه همین ناقصه. آره درست میگین. پس من این پرونده رو کامل میکنم و دوباره براتون میارم. ممنون. بابا امروزم کارگیرتون نیومد. پسرم من فکر میکنم شانسم با همون یار نیست. بابا یعنی بقیه شانسی کار پیدا میکنن؟ پسرم شاید اونی که کار میده از من ناراحته. من هرچی دنبالش میدوام اون از من بیشتر فرار میکنه. راستی بابا من گرسنم شده. دوباره گرسنه شدی؟ امروز که صبحونه زیاد خوردی. بابا شما نمیتونین درست نون روغنی درست کنین. راست میگی پسرم، ولی قول میدم فردا یه خوشمزه‌شو برات درست کنم. نه خیر، من الان گرسنم شده. خب پسرم بذار حداقل به یه جایی برسیم. مگه با پیاده رفتن آدم به جایی میرسه؟ معلومه، قطعا به یه جایی میرسیم. پیاده رفتن آدمو به جای دوری میرسونه. یه مرحله از زندگی تو یاد میگیری که خیلی برات ضروریه. راستی پسرم اینو بهم بگو، تو نخود دوست داری؟ میخوای نخود بخوری؟ نخود؟ الان؟ آره پسرم، اونجا یه سوپرمارکته که نخود میفروشه، خیلی هم خوشمزه است. میدونی؟ وقتی بچه بودم بابام همیشه تو جیبم نخود میذاشت. گرسنگی رو خیلی خوب کنترل میکنه. بریم بخوریم؟ باش. آره خب باش رو بریم. آفرین. بابا امروز میخوام کباب بخورم. پسرم تو که هر روز داری کباب میخوری، امروز رو نخود بخور. بابا مگه امروز نخود خوردن واجبه؟ باشه عزیزم، ولی یه بار امتحان کن. بابا باشه، حالا اول نخود بخور بعدش ببینیم چی میشه. اگه پول اضافه اومد برات کباب میخرم، باشه؟ اینجا همیشه یه دکه خیلی خوبی بود که نخود داشت. نمیدونم الان کجا.
مادر مهربون من خیلی تلاش کردم که واسه شما پسر خوبی باشم، ولی هیچ وقت نفهمیدم که از نظر شما چه پسری پسر خوبیه. تو هیچ وقت نمیفهمی، چون هوش و حواس تو کلا این خانم محترم ازت گرفته. به خاطر همین تنهاتونه که میخوام خودمو بکشم. اینطوری هم شما راحت میشین، همین خانم محترم. بلال تو چرا بحث میکنی؟ الکی داری وقتتو تلف میکنی. آره دیگه، الان موفق شدی پسر از مادرش جدا کنی، واسه همین هر حرفی الکی به نظر میرسه. مامان شما خوب میدونین که تصمیم جدا کردن خونه مال من بود، نه مال این خانم. داداش شما چرا از داداش دفاع میکنی؟ بر تو یکی دیگه دخالت نکن. اگه تو تا به امروز بی‌طرف میبودی هممون الان خوشحال‌تر زندگی میکردیم. به به، اونی که تو این خونه اختلاف به وجود آورده، پسر رو از مادرش جدا کرده، حتی آشپزخونه رو جدا کرده، تو این همه آتیشی رو که این زن روشن کرده نمیبینی؟ اون وقت خواهر تو سرزنش میکنی؟ سفره رو به خاطر شما جدا کردیم. سارا همیشه براتون غذا میپخت، ولی شما بهش لب نمیزدین مادر عزیز من. مجبور شدیم خونه رو جدا کنیم تا شما دعواتون کمتر بشه. میدونی چرا؟ به خاطر اینکه دعوای مادر شوهر و عروس هیچ وقت تمومی نداره. نه خیر، یعنی به نظرت ما منتظر لطف و محبت زنت میمونیم؟ هر وقت بهمون غذا بده مجبوریم بخوریم؟ این جلوی تو اینقدر مظلومه. وقتی تو میری خونه رو واسمون جهنم میکنه. شما دیگه نگران نباشین، از این به بعد ما از اینجا میریم تا صورتش هم نبینیم. منم نمیخوام صورت کسی رو ببینم. تو چرا داری بحث میکنی؟ بریم خونه مامانم، حتما گلزار گریه میکنه. بریم. باشه، از این به بعد دیگه صورت منم نمیبینی. اصلا تو رم نمیخوام ببینم. فرض میکنم که پسری به دنیا نیاورده بودم. ولش کنین مامان، چرا واسه همچین آدمایی خودتون رو ناراحت میکنی؟ بریم. نه خیر خانم، اینجوری نرو. این برده زرخریدته نه؟ تو گردنش طناب بندازه از اینجا ببرش. مامان کاش شما عروستون و دخترتون میدونستین که نه امروز پسرتون واسهتون غریبه میشد نه عروستون. بلال چت شده؟ چرا حرف منو نمیفهمی؟ چرا با مامانت بحث میکنی؟ بیا از اینجا بریم. بلال، الان دارم بهت هشدار میدم. یه روز این زنم بهت بیوفایی میکنه. روزی که این زن ولت کرد اون وقت میفهمی که فرق بین زن و مادرت چیه. سارا خانم، بله آقا. شما هنوز گزارش کارتو به من ایمیل نکردی؟ آقا راستش گزارش کارمو هنوز تموم نکردم. اگه اجازه بدی من همه روز وقت داشتی کاملش کنی، نتونستی گزارش ساده بنویسی؟ راستش آقا من تازه چند روزه که استخدام شدم، هنوز خیلی چیزا رو نفهمیدم. از خانم شمیمم کمک خواستم. باشه، گزارشتو کامل کن و بعد میتونی بری. اما آقا الان وقت کاری تموم شد و همه رفتن. خب من اینجوری تنها اینجا. من امروز اونا رو میخوام و خیلی مهمه، فهمیدی؟ آقا من یه زنم. یعنی من اینو نمیدونم؟ بیرون نگهبان هست، لازم نیست که بترسین. متوجه شده؟ من الان باید اون ایمیل رو بفرستم. اگه مهم نبود ازتون نمیخواستم. لطفاً تمومش کنید. रुख पे लिखी है बचपन कहानी बहते हैं आंसू जैसे DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.